نه خیر، اون که چیزی نمیگه. اون بیچاره چرا این حرفا رو بگه؟ دخترم لیاقتشو داشتی که باهات ازدواج کرده. نه مامان بزرگ، من نمیتونم به شما بفهمونم، ولش کن. باشه دخترم. خب اگه من نمیفهمم تو یه جوری بگو که من بفهمم. دیشب ما با دوستای حمزه بیرون رفته بودیم. اونا همشون آدمای تحصیل کرده این، همشون لایقن و همشون هم مثل حمزه‌ن. من کنار اونا یه وصله ناجور بودم. من حتی بلد نبودم مثل اونا حرف بزنم. من لیاقت حمزه رو ندارم. حمزه خیلی لایق مامان بزرگ. کنار اون یه همسری مثل خودش باید می بود، مگه نه؟ مثل سمین.